مجموعه از سال 1385 شروع به کار کرد تو اتوماسیون صنعتی برای پتروشیمیا و پالایشگاه نفتی کار میکرد. تخصصا از سال 94 برای در خصوص ربات‌های IML که ما یه دوره‌ای در آلمان دیدیم و آمدیم ساختش رو خواستیم در ایران راه بندازیم، شروع به کار کردیم و از سال 94 فکر میکنم که با اولین سازنده و اولین تولید کننده ربات‌های IML در ایران بود. ما در زمینه فعالیت صنعتی ربات‌های صنعتی کار میکنیم، تخصصا در صنایع پلاستیک و جدیداً در صنایع آرم، ربات‌های آرم که ربات‌های قطع بردار، ربات‌های جوشکاری، ربات‌های رنگ‌های صنعتی هستند که